گوشه کثیف، گوشه چندشاور. چندشاور. چیه؟ چه مرگته؟ دیگه تب بزن، تب بزن تن لش. سلام. سلام پسرم. خسته نباش. درمانده نباشی. مادرته؟ آره. پدرت کجاست؟ نمیدونم. یعنی کس و کاری نداری؟ برادری؟ خواهری؟ چی میدونن؟ کسی؟ چرا بهرام هست؟ بهرام؟ آره برادرمه. اونم اینجا زندگی میکنه؟ آره پیش ماست. همینجا؟ بله. میگم چرا مادرت میگه اینقدر طبل بزن؟ آخه میگه اگه تب نزنی میترسم موشا بهرامو بزنن. میدونی که موشا همه چیزو میزنن، لباس عروس، آلبوم عکس.
بهرام کوچولوه؟ نه، همسن خودم. خب اگه همسن خودته که موشا نمیتونن اونا بجون. چرا میتونن؟ میگم بهرام خوابیده؟ هیچ سر صدایی ازش نی؟ آره، خیلی وقت خوابیده. خب چرا نمیری اونجا تبل بزنی که موشا فرار کنن؟ آخه بهرام اینجا خوابیده. اینجا؟ پیداست خیلی خسته شدی. اینقدر تب نزن. نمیشه، باید بزنم. حداقل روزا نزن. میدونی موشای صحرایی روزا خوابن، کاری به هیچ کس ندارن. راست میگی؟ دروغم چیه؟ پیداست از موش خیلی بدت میاد ها؟ آره، حالم از دیدنشون به هم میخوره. کثیفن، از تو لجن بیرون میاد. موشا تو رو به یاد چی میندازن؟ به یاد موش. تو چی؟ من به فکر مرگ. مرگ؟ آره. مگه مرگ شکل موشه؟ نه، ولی وقتی موشا رو میبینم به فکر مرگ میافتم. تو از چه حیوانی خوشت میاد؟ من از شیر. شما از چی خوشتون میاد؟ من وایسا ببینم، از خرگوش. همون که هویج زیاد میخوره؟ آره. کجا دیدی؟ عکسشو دیدم. تو منطقه ما خرگوش خیلی زیاده، سفید و چالاک. یعنی منم میتونم یکیشو ببینم؟ چرا نمیتونی؟ حتما میتونی. راست میگی؟ دروغم. تب بزن. موشا دارن میجون. من صداشونو میشنوم. سرم، خدایا سرم. سرم. پس این موشای لعنتی که میگی کجا؟ چرا من اونا رو نمیبینم؟
که موش نیست، صدای دندونای خرگوشه.